به نام خداوند جان و خرد. همکنون من سلیمان عزیزی، کارشناس کشاورزی و دامپروری ارگانیک از روستای تازه‌کند در دهستان و دشت مکریان شمالی به نامهای دشت شامات و چومی مجیدخان، تابع شهرستان مهاباد، کردستان ایران، در خدمت شما عزیزان هستیم. همینطور که در تصویر مشاهده می‌فرمایید، سیلاب جاری شده در رودخانه سیمین رود یا همان نام عامیانش تتهو است که مشاهده می‌فرمایید بعد از خشکسالی‌های پی در پی و حدود 15 سال پیش ما شاهد ریزش همچین باران و برفی نبودیم و همچین سیلابی رو ندیدیم. همین باعث خوشحالی کشاورزان و اکثر مردم منطقه شده و در تصویر که مشاهده می‌فرمایید همین امسال سال 94 جا داره که از وزارت نیرو و امور آب شهرستان زیربط هم تشکر بشه که همین رودخانه رو لایروبی کردن و زحمت‌های فراوانی رو در این زمینه کشیدن. سیلابی است عظیم که همین امشب که اول بهمن ماه 1394 بود باعث نگرانی هایی در بین روستایان شده بود که مبادا خونه هاشون زیر آب بره و خوشبختانه همچین امری ممکن نشد و باعث خوشحالی است. سیلاب همین آبی که مشاهده می‌فرمایید مستقیما به طرف دریاچه ارومیه جاری است و انشاءالله شاهد زنده شدن و احیای دوباره دریاچه ارومیه باشیم. آبی فراوان به سیلاب در این رودخانه سیمین رود جاری است و بسی جای خوشحالی است. امسال با حمد و سپاس خداوند منان طبیعت دوباره جان تازه‌ای گرفته و برف و باران زیادی باریده و در اثر همین ریزش برف و باران و جاری شدن سیل در رودخانه سیمین رود یا همان تتهو که شاهد همچین سیلاب عظیمی هستیم و که مستقیما به طرف دریاچه ارومیه جاری است. طبیعتی بسیار زیبا و همینطور که مشاهده می‌فرمایید عاری از ضایعات پلاستیکی و همین برنامه هاست. همین منطقه‌ای که دارم فیلم برداری میکنم مسیر رودخانه اصلی سیمین رود یا همان تتهو رو مشاهده می‌فرمایید که در 15 سال اخیر بی سابقه بوده همچین سیلابی و شکر خدا امسال ما شاهد همچین سیلابی هستیم و انشاءالله دوباره جان گرفتن طبیعت، انشاءالله که بتونیم حافظان خوبی برای محیط، جنگل، طبیعت باشیم و بتونیم همین طبیعت خوب رو
با فرهنگ سازی خوب در دست آیندگان بسپاریم. نسل آینده ما هم بتونه از این طبیعت خدادادی استفاده کنند. و نکته دیگر که میبایست انجام بشه، در دشته هایی که در مسیر منتهی به دریاچه ارومیه دشته های وسیعی هست، همچون شامات، چومی مجید خان، شهرویران به نام های مکریان شرقی، غربی، شمالی، دشته های عظیمی است که نیاز است که ما 100% همین دشته ها رو تجهیز به آبیاری بارانی و قطره‌ای کنیم و تا هم کشاورزان و هم دولت بتونه در مصرف آب صرف جویی کنن، بهره‌وری لازم رو به عمل بیارن و شاهد بحران آب نباشیم. همین جاری شدن جریان آب بر رودخانه سیمین رود در سال زمستان سال 94 در اثر خوشحالی و همین خوشحالی کشاورزان و خودم باعث شد که این ویدیو کلیپ رو تهیه کنم و در اختیار شما بینندگان عزیز، ارجمند، دوست داشتنی ارائه نمایم. با سپاس فراوان از شما عزیزان، کوچک شما سلیمان عزیزی، کارشناس ارشد کشاورزی و دامپروری ارگانیک، دوستدار طبیعت مثل شما عزیزان. خدا نگهدار همه عزیزان. همینطور که مشاهده می‌فرمایید این مسیر رودخانه اصلی هست، مسیر رودخانه اصلی. از همین مسیر رودخانه اصلی در روستای تازه‌کن 2 تا رودخانه فرعی در فرعی داریم که از رودخانه سیمین رود جدا میشه. همین رودخانه فرعی است که از همین داخل پل قسمتی از آب هدایت میشه. همینطور که مشاهده فرمودید رودخانه اصلی هم که به مسیر خودش ادامه میده و رودخانه دوم فرعیش از بین روستاهای تازه‌کن و گنجاباد همونجا رد میشه. همینطور که مشاهده میفرمایید همینم مسیر رودخانه فرعی در فرعی است که بر روی بین 2 روستای خیرآباد و تازه‌کن جاری است. همینطور که مشاهده می‌فرمایید دشته های گسترده است در همین مسیر که کشاورزی سنتی دارند و از آبیاری سنتی و قدیمی همه به صورت غرقابی استفاده می‌کنند. پس آبیاری بارانی یا قطره‌ای بی بهره اند. تصویری خیلی جالب 15 سال پیش که یادم میاد همچین گازهایی نبود. درخت گاز در اثر درختی است که مقاوم به خشکسالی است و شوری، خشکسالی و شوری در اینجا رشد کرده. میبینید همینطور که در تصویر. قبلا 15 سال پیش اکثرا درختان بید بود. بید نیاز فراوانی به آب داره، چون که آب فراوان بود درختان بید به صورت عظیم و جثه رشد کرده بودند، ولی همین در اثر خشکسالی های ممتد و پی در پی همین گازه ها هم میدونید که درخت گاز هم شروع به رشد کرده در بستر رودخانه. و شکر خداوند عزوجل، خداوند منان، خداوند بخشنده و مهربان، به طور قطع بدون نظر خداوند عزوجل نه نزولات آسمانی
جاری نمیشه. 100% خداوند عزوجل در این قضیه یعنی منظور به دست خداوند عزوجل هست و همین که جاری شدن سیلی در هم بستر رودخانه جای خوشحالی بود و خدا نگهدارشون.